به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 41. از پا گذاشتن در کفش‌های بزرگان خودداری کنید. داوری: آنچه ابتدا اتفاق می‌افتد همیشه بهتر و بدی‌تر از آنچه بعد از آن اتفاق می‌افتد. به نظر می‌رسد اگر موفق به جانشینی یک مرد بزرگ شوید یا پدر و مادر معرفی داشته باشید، باید دستاوردهای دوچندان آنها را به دست آورید تا از آنها پیشی بگیرید. در سایه آنها گم نشوید یا در گذشته‌ای که خودتان ساخته‌اید گیر نکنید. با تغییر مسیر، نام و هویت خود را ایجاد کنید. پدر زورگو را بکشید، میراث او را تحقیر کنید و با درخشش در راه خود قدرت به دست آورید. سرپیچی از قانون: هنگامی که لویی 14 در سال 1715 پس از یک سلطنت شکوهمند 55 ساله درگذشت، همه نگاه‌ها به نوه و جانشین منتخب او لویی 15 آینده معطوف شدند. آیا پسری که در آن زمان فقط 5 ساله بود به اندازه پادشاه خورشید رهبری خواهد بود؟ لویی 14 کشوری را که در آستانه جنگ داخلی قرار داشت تبدیل به قدرت برتر اروپا کرده بود. سالهای آخر سلطنت او دشوار بود. او پیر و خسته بود، اما امید بود که کودک تبدیل به نوعی فرمانروای قوی شود که زمین را دوباره نیرو بخشد و به پایه‌های محکمی که لویی 14 گذاشته بود بیفزاید. برای این منظور کودک توسط بهترین مربیان فرانسه تعلیم داده شد، مردانی که او را در هنرهای حکومتداری، در روش‌هایی که پادشاه خورشید کامل کرده بود آموزش می‌دادند. هیچ چیز در تحصیل او نادیده گرفته نشد، اما زمانی که لویی 15 در سال 1726 به سلطنت رسید یک تغییر ناگهانی برای او رخ داد. او دیگر مجبور نبود درس بخواند یا دیگران را خوشحال و خود را ثابت کند. او به تنهایی در رأس کشوری بزرگ ایستاده بود و ثروت و قدرت را در اختیار داشت. او می توانست هر طور که می خواست انجام دهد. در اولین سالهای سلطنت لوئیس خود را به لذت سپرد و دولت را به دستان وزیر مورد اعتماد آندره هرکول دو فلوری واگذار کرد. این باعث نگرانی چندانی نشد، زیرا او مرد جوانی بود که باید به خوشگذرانی و عیش و نوش می پرداخت و دفلوری وزیر خوبی بود، اما کم کم مشخص شد که این بیش از یک مرحله گذرا بود. لویی هیچ علاقه‌ای به حکومت نداشت. نگرانی اصلی او مسائل مالی فرانسه یا جنگ احتمالی با اسپانیا نبود، بلکه کسالت بود. او نمیتوانست بدون هیچ کاری بنشیند و زمانی که آهو شکار یا دختران جوان را تعقیب نمی‌کرد وقت خود را در میزهای قمار می‌گذراند و مبالغ هنگفتی در یک شب از دست می‌داد. دربار طبق معمول سلیقه حاکم را منعکس می‌کرد. قمار و مهمانی‌های مجلل تبدیل به وسواس شدند. درباریان هیچ نگرانی نسبت به آینده فرانسه نداشتند. آنها انرژی خود را برای جذب کردن پادشاه جستجوی عناوینی که برای آنها مستمری مادام العمر به ارمغان می آورد و پست‌های کابینه‌ای که کار کمی می طلبید و در عین حال دستمزدهای هنگفت را می طلبید خرج کردند. انگل‌ها به دربار هجوم آوردند و بدهی‌های دولت افزایش یافت. در سال 1745 لویی عاشق مادام دو پامپاندور شد، زنی با اصالت طبقه متوسط که توانسته بود از طریق جذابیت، هوش و ازدواج خوب خود به اوج برسد. مادام معشوقه رسمی سلطنتی شد. همچنین او داور سلیقه و مد فرانسه شد، اما مادام جاه طلبی های سیاسی نیز داشت و سرانجام به عنوان نخست وزیر غیر رسمی کشور ظاهر شد. مادام بود
نه لویی که قدرت استخدام و اخراج را بر مهمترین وزیران فرانسه داشت. همانطور که او بزرگتر شد، لوئیس فقط به انحراف بیشتری نیاز داشت که او در محوطه ورسای فحشا خانه‌ای ساخت که تعدادی از زیباترین دختران جوان فرانسه را در خود جای داده بود. گذرگاه‌های زیرزمینی و راه پله‌های مخفی به لویی در تمام ساحات دسترسی می‌دادند. پس از درگذشت مادام در سال 1764 مادام دوباری به عنوان معشوقه سلطنتی جانشین او گردید که به زودی بر دربار مسلط شد و مانند مادام قبلی از او شروع به دخالت در امور دولتی کرد. اگر وزیری او را راضی نمی کرد باید اخراج می شد. زمانی که دوباری دختر یک نانوا موفق شد اتین دوشونز وزیر امور خارجه و تواناترین دیپلمات فرانسه را به آتش بکشد، تمام اروپا در بهت و مبهوت بودند. خیلی کم به او احترام گذاشته بودند. با گذشت زمان کلاهبرداران و شارلاتانها در ورسای لانه ساختند و علاقه لویی را به طالبینی، غیبت و معاملات تجاری متقلبانه جلب کردند. اوضاع جوان و ناز پرورده‌ای که سالها قبل فرانسه را تصاحب کرده بود با افزایش سن بدتر شد. شعاری که به سلطنت لویی پیوست شد این بود: بعد از من سیلی در راه است، یا بگذار فرانسه بعد از رفتن من بپوسد. در واقع زمانی که لویی در سال 1774 به دلیل هرزگی فرسوده رفت، کشور و امور مالی خودش در آشفتگی وحشتناکی قرار داشتند. نوه او لویی 16 وارث قلمرویی شد که نیاز مبرم به اصلاحات و رهبری قوی داشت، اما لویی 16 حتی ضعیفتر از پدر بزرگش بود و فقط می توانست شاهد نزول کشور به سمت انقلاب باشد. در سال 1792 جمهوری معرفی شده توسط انقلاب فرانسه پایان سلطنت را اعلام کرد و نام جدیدی به نام لوئیس آخرین به پادشاه داد. چند ماه بعد روی گیوتین زانو زد. سرش که قرار بود بریده شود تمام درخشندگی و قدرتی را که پادشاه خورشید روی تاج گذاشته بود از بین برد. تفسیر: از کشوری که اواخر دهه 1640 وارد جنگ جهانی شده بود، لویی 14 قدرتمندترین قلمروی اروپا را ساخت. ژنرال‌های بزرگ در حضور او می‌لرزیدند. یک بار آشپزی در تهیه غذا اشتباه کرد و به جای اینکه با خشم پادشاه روبرو شود خودکشی کرد. لویی 14 معشوقه های زیادی داشت، اما قدرت آنها به اتاق خواب ختم می شد. او دربار خود را با درخشان ترین ذهن‌های عصر پر کرد. نماد قدرت او ورسای بود. با امتناع از پذیرش کاخ اجدادش، لوور کاخ خود را در جایی ساخت که در آن زمان میانه ناکجا آباد و نمادی عظیم بود که این نظم جدیدی است که پایه‌گذاری کرده بود. نظمی بدون سابقه. او ورسای را مرکز سلطنت خود قرار داد، مکانی که همه قدرتمندان اروپا به آن حسادت و با حسی از هیبت از آن دیدن می کردند. در اصل لویی خلأ بزرگی را گرفت. سلطنت رو به زوال فرانسه و آن را با نمادها و قدرت درخشان خود پر کرد. از سوی دیگر لویی 15 نماد سرنوشت همه کسانی است که چیز بزرگی را به ارث میبرند یا راه یک مرد بزرگ را دنبال میکنند. برای یک پسر یا جانشین آسان به نظر میرسد که راه خود را بر پایه بزرگی که برای آنها باقی مانده است بسازد، اما در قلمروی قدرت برعکس است. پسر ناز پرورده تقریبا همیشه ارث را هدر می دهد، زیرا او با
نیاز پدر به پر کردن جای خالی شروع نمی کند. همانطور که ماکیاویلی می گوید ضرورت چیزی است که انسان را به اقدام وادار می کند و زمانی که ضرورت برطرف شد فقط پوسیدگی باقی می ماند. لویی 15 که نیازی به افزایش ذخایر قدرت خود نداشت به ناچار تسلیم جاذبه شد. در زمان او ورسای نماد اقتدار پادشاه خورشید تبدیل به قصری لذت بخش با ابتذال غیرقابل مقایسه شد، نوعی لاس وگاس سلطنت بوربون. این نشان دهنده همه چیزهایی بود که دهقانان ستمدیده فرانسه از پادشاه خود متنفر بودند و در طول انقلاب آنها را با خوشحالی غارت کردند. لویی 15 تنها یک راه برای خروج از دامی داشت که در انتظار پسر یا جانشین مردی مانند پادشاه خورشید بود. از نظر روانی از هیچ شروع کند، گذشته و میراث خود را تأخیر نماید و در مسیری کاملا جدید حرکت کند و دنیای خود را بسازد. با فرض اینکه شما حق انتخاب دارید، بهتر است به طور کامل از این موقعیت اجتناب کنید. خود را در جایی قرار دهید که خلأ قدرت وجود دارد، جایی که شما می توانید بدون نیاز به رقابت با ستاره دیگری در آسمان نظم را از هرج و مرج خارج کنید. قدرت بستگی به این دارد که بزرگتر از افراد دیگر ظاهر شوید و وقتی در سایه پدر گم می شوید نمی توانید چنین حضوری را پیش بینی کنید. اما هنگامی که آنها شروع به ارثی کردن حاکمیت کردند، فرزندان به سرعت از پدران خود منحرف شدند و به دور از تلاش برای برابری با فضایل پدرشان فکر می کردند که یک پادشاه کاری به جز برتری بر بقیه در بطالت، زیاده خواهی و هر نوع لذت دیگری ندارد. رعایت قانون. اسکندر مقدونی در جوانی بسیار پر شر و شور بود و از پدرش فیلیپ پادشاه مقدونی بیزار بود. او از شیوه حکمرانی حیله‌گرانه و محتاطانه فیلیپ و سخنرانی‌های غم‌انگیز او متنفر بود. شرابخواری، بی‌بندوباری و عشق او به کشتی و اتلاف وقت از ویژگی‌های او بود. اسکندر می‌دانست که باید خود را برعکس پدر سلطه گرش بسازد. او خود را وادار می کرد که جسور و بی‌پروا باشد، زبانش را کنترل می کرد، مردی کم حرف بود و وقت گرانبها را در پی لذت‌هایی که هیچ شکوهی به همراه نداشتند از دست نمی‌داد. همچنین اسکندر از این واقعیت که فیلیپ بیشتر یونان را فتح کرده ناراحت بود. پدرم تا زمانی که کار خارق‌العاده‌ای برای من باقی نموند به فتح ادامه خواهد داد، در حالی که دیگر پسران مردان قدرتمند از به ارث بردن ثروت داشتن زندگی فراغت راضی بودند. اسکندر فقط می‌خواست از پدرش پیشی بگیرد و با پیشی گرفتن از دستاوردهای فیلیپ نام او را از تاریخ محو کند. اسکندر برای اینکه به دیگران نشان دهد چقدر نسبت به پدرش برتری دارد تحریک شد. یک اسب فروش اهل تسالی یک بار اسب جایزه‌ای به نام بوسفالوس آورد تا به فیلیپ بفروشد. هیچ یک از دامادهای پادشاه نمی توانستند به اسب نزدیک شوند. بسیار وحشی بود و فیلیپ تاجر را به خاطر آوردن چنین حیوان بیفایده‌ای سرزنش کرد. اسکندر با تماشای کل ماجرا اخم کرد و گفت اینها اسبی رو از دست میدن که مهارت و روحیه‌ای برای مدیریت اون ندارن. سرانجام فیلیپ تصمیم گرفت که او را به چالش بکشد تا سوار اسب شود. او بازرگانان را فراخواند. مخفیانه امیدوار بود که پسرش سقوطی بد داشته باشد و درس تلخی بیاموزد، اما اسکندر کسی بود که این درس را آموخت. او نه تنها بر بوسفالوس سوار شد، توانست آن را بتازاند و اسبی را که بعداً او را تا هند می برد رام کرد.
درباریان وحشیانه کف زدند، اما فیلیپ از درون غرق شد و پسرش را به عنوان رقیب قدرت خود دید. سرپیچی از قانون. اسکندر از پدرش جسورتر بود. یک روز آن دو مرد در برابر تمام دربار مشاجره شدیدی با هم داشتند و فیلیپ شمشیر خود را بیرون کشید که انگار می‌خواهد پسرش را بزند. با این حال شاه پس از نوشیدن بیش از حد شراب دچار لغزش شد. اسکندر به پدرش اشاره کرد و به تمسخر گفت: ای مردان مقدونیه، اونجا مردی رو ببینین که آماده میشه تا از اروپا به آسیا بره. اون نمیتونه بدون افتادن از یک میز به میز دیگر رد بشه. هنگامی که اسکندر 18 ساله بود، یک درباری ناراضی فیلیپ را به قتل رساند. با انتشار خبر این جنایت در یونان، شهر به شهر علیه حاکمان مقدونی خود شورش کردند. مشاوران فیلیپ به اسکندر که اکنون پادشاه بود توصیه کردند که با احتیاط عمل کند، همانطور که فیلیپ انجام داده بود تا با حیله‌گری پیروز شود. اما اسکندر کارها را به روش خود انجام میداد. او به دورترین نقاط پادشاهی لشکرکشی، شهرهای شورشی را سرکوب و امپراتوری را متحد کرد. همانطور که یک شورشی جوان بزرگتر می شود، اغلب مبارزه او با پدر کاهش می یابد و او به تدریج شبیه همان مردی می شود که می خواست از او سرپیچی کند. اما نفرت اسکندر از پدرش به مرگ فیلیپ ختم نشد. هنگامی که یونان را تحکیم کرد، چشم خود را به ایران دوخت و جایزه ای را که پدرش با تمسخر آسیا می‌خواست به او بدهد از دست داده بود. اگر اسکندر بر ایرانیان پیروز می‌شد، سرانجام در شکوه و شهرت از فیلیپ پیشی می‌گرفت. اسکندر با لشکری 35,000 نفری وارد آسیا شد تا با نیروی ایرانی بیش از 1,000,000 نفر روبرو شود. قبل از درگیر شدن با ایرانیان در نبرد از شهر گوردیوم گذشت. اینجا در معبد اصلی شهر یک عرابه باستانی ایستاده که با طناب‌هایی از پوست درخت میخ بسته شده بود در افسانه ها آمده بود. هر مردی که بتواند این طناب‌ها را باز کند بر جهان حکومت خواهد کرد. بسیاری تلاش کرده بودند این گره عظیم و پیچیده را باز کنند، اما هیچ کدام موفق نشدند. اسکندر که دید نمیتواند گره را با دستانش باز کند، شمشیر خود را بیرون آورد و آن را با یک ضربه به دو نیم کرد. این ژست نمادین به دنیا نشان داد که او مانند دیگران رفتار نخواهد کرد، بلکه مسیر خود را روشن خواهد کرد. اسکندر برخلاف شانس‌های شگفت‌انگیز ایرانی‌ها را فتح کرد. بیشتر انتظار داشتند که او در آنجا متوقف شود. این یک پیروزی بزرگ بود، به اندازه‌ای که شهرت او را برای همیشه حفظ کرد. اما اسکندر همان رابطه ای را با اعمال خود داشت که با پدرش داشت. فتح او بر ایران نمایانگر گذشته بود و او می‌خواست هرگز بر پیروزی‌های گذشته تکیه نکند یا اجازه دهد که گذشته از زمان حال پیشی بگیرد. او به هند رفت و امپراتوری خود را فراتر از همه محدودیت‌های شناخته شده گسترش داد. فقط سربازان ناراضی و خسته‌اش مانع رفتن او به دورتر شدند. تفسیر: اسکندر نشان دهنده یک نوع بسیار غیر معمول در تاریخ است. پسر مردی مشهور و موفق که توانسته بود در شکوه و قدرت از پدر پیشی بگیرد. دلیل غیر معمول بودن این نوع ساده است. اغلب پدر موفق می شود ثروت و پادشاهی خود را جمع کند، زیرا او با کم یا هیچ شروع می کند. اشتیاق ناامیدانه او را وادار به موفقیت می کند. او چیزی برای از دست دادن با حیله‌گری و تندخویی ندارد و هیچ پدر مشهوری از خود ندارد که با او رقابت کند. این نوع از انسان دلایلی دارد که به خود ایمان داشته باشد، باور داشته باشد که روش انجام کارها بهترین است، زیرا در نهایت برای او کارساز بوده است.
وقتی چنین مردی صاحب پسری می شود، سلطه‌گر و ظالم می گردد و درسهایش را به پسری تحمیل می کند. پسری که زندگی را در شرایطی کاملا متفاوت از شرایطی که خود پدر شروع کرده است آغاز می کند. به جای اینکه به پسر اجازه دهد به مسیر جدیدی برود، پدر سعی می کند او را جای خودش بگذارد. شاید در خفا آرزو کند که پسر شکست بخورد، زیرا فیلیپ می خواهد اسکندر را ببیند که از بوسفالوس پرتاب شده است. در نهایت پدران به جوانی و نشاط پسرانشان حسادت می کنند و آرزوی آنها کنترل و تسلط است. پسران چنین مردانی محتاط می شوند و به دلیل از دست دادن آنچه پدرانشان به دست آوردند وحشت دارند. پسر هرگز از زیر سایه پدرش خارج نخواهد شد، مگر اینکه استراتژی ظالمانه اسکندر را اتخاذ کند. گذشته را کنار بگذارید، پادشاهی خود را بسازید، پدر را در سایه قرار دهید، به جای اینکه اجازه دهید او همین کار را با شما انجام دهد. اگر نمی توانید از نظر مادی از پایه صفر شروع کنید، انصراف از ارث احمقانه است. دست کم می توانید از نظر روانی از پایه صفر شروع کنید. با دور انداختن سنگینی گذشته و ترسیم مسیری جدید، اسکندر به طور غریزی تشخیص داد که امتیازات تولد مانعی برای قدرت هستند. پس نسبت به گذشته بی‌رحم باشید، نه تنها با پدر و پدرش با دستاوردهای قبلی خود. فقط ضعیف‌ها به موفقیت‌های گذشته دل می‌بندند. در بازی قدرت هرگز زمانی برای استراحت نیست. نکات کلیدی در قدرت. در بسیاری از پادشاهی‌های باستانی، به عنوان مثال بنگال و سوماترا، پس از چندین سال سلطنت شاه رعایا او را اعدام می‌کردند. این تا حدی به عنوان یک آیین تجدید انجام شد، اما برای جلوگیری از قدرتمند شدن بیش از حد او، زیرا پادشاه عموماً سعی می‌کرد نظمی دائمی را به هزینه خانواده‌های دیگر و پسران خود برقرار کند، او به جای محافظت از قبیله و رهبری آن در زمان جنگ سعی می‌کرد بر آن تسلط یابد. بنابراین او را تا سرحد مرگ کتک می‌زدند یا در مراسمی اعدام می‌کردند. حالا که دیگر آنجا نبود تا افتخاراتش به سرش برود، میشد آن را به عنوان یک خدا پرستش کرد. در همین حال میدان برای این نظم جدید و جوان برای استقرار خود پاک شده بود. نگرش دو سوداگر و خصمانه نسبت به شاه یا شخصیت پدری در افسانه‌های قهرمانی که پدر خود را نمی‌شناسند نیز بیان می‌شود. موسی، مرد کهن الگوی قدرت، رها شده میان بت‌ها پیدا شد و هرگز پدر و مادرش را نشناخت. بدون داشتن پدری که با او رقابت یا او را محدود کند، می‌توانست به اوج قدرت دست یابد. هرکول پدری زمینی نداشت، او پسر خدای زئوس بود. اسکندر مقدونی بعداً در زندگی خود این داستان را منتشر کرد که خدای آمون پدر او بوده است، نه فیلیپ مقدونی. افسانه ها و آیین های از این دست پدر انسان را از بین میبرند، زیرا او نماد قدرت ویرانگر گذشته است. گذشته قهرمانان جوان را از ایجاد دنیای خود باز می دارد. او باید همان کاری را انجام دهد که پدرش انجام می داد. حتی پس از مرگ یا ناتوانی پدر، قهرمانان باید در برابر اجداد خود تعظیم کنند و تسلیم سنت و پیشینه شوند. آنچه در گذشته موفق بوده است باید به زمان حال منتقل شود، حتی اگر شرایط به شدت تغییر کرده باشند. همچنین گذشته قهرمان را با میراثی سنگین می کند که به دلیل از دست دادن آن وحشت دارد و او را ترسو و محتاط می کند. قدرت به توانایی پر کردن یک خلا اشغال
میدانی بستگی دارد که از وزن مرده گذشته پاک شده است. تنها پس از اینکه شخصیت پدر به درستی از بین رفت، فضای لازم را برای ایجاد نظم جدید خواهید داشت. چندین استراتژی وجود دارد که می توانید برای انجام این کار اتخاذ کنید. تغییراتی در اعدام پادشاه که با هدایت آن به اشکال قابل قبول اجتماعی خشونت انگیز را پنهان می کند. شاید ساده ترین راه برای فرار از سایه گذشته صرفاً کوچک شمردن آن، بازی با تضاد بی زمان بین نسل‌ها، برانگیختن جوانان علیه پیران باشد. برای این کار شما به چهره‌ای راحت و قدیمی نیاز دارید. مائو تسه-تونگ در مواجهه با فرهنگی که به شدت در برابر تغییر مقاومت می‌کرد، با خشم سرکوب شده علیه حضور بیش از حد کنفوسیوس ارجمند در فرهنگ چینی بازی کرد. جان اف کندی خطرات گم شدن را در گذشته می‌دانست. او دوره ریاست جمهوری خود را از ریاست جمهوری جد خود دوایت دی آیزنهاور و همچنین از دهه 1950 که آیزنهاور شخصیت آن بود متمایز کرد. به عنوان مثال، کندی بازی کسل کننده و پدرانه گلف را بازی نکرد. نماد بازنشستگی و امتیاز و اشتیاق آیزنهاور در عوض او در زمین چمن کاخ سفید فوتبال بازی کرد. دولت او در هر جنبه‌ای نشان دهنده نشاط و جوانی بود، برخلاف آیزنهاور سختگیر. کندی یک حقیقت قدیمی را کشف کرده بود: جوانان به راحتی در برابر پیرها قرار می‌گیرند، زیرا آنها آرزو دارند جایگاه خود را در جهان بسازند و از سایه پدران خود رنجیدند. فاصله ای که از اجداد خود ایجاد می کنید اغلب به نوعی نمادگرایی نیاز دارد، راهی برای تبلیغات عمومی. به عنوان مثال، لویی 14 زمانی که کاخ سلطنتی پادشاهان فرانسوی را رد کرد و کاخ ورسای خود را ساخت، چنین نمادگرایی را ایجاد کرد. فیلیپ دوم پادشاه اسپانیا زمانی که مرکز قدرت خود کاخ ال اسکوارا را در جایی که در آن زمان وسط ناکجا آباد بود ایجاد کرد، همین کار را کرد. اما لویی بازی را جلوتر برد. او مانند پدر یا اجداد پیشینش پادشاهی نمی کرد، تاج نمی بست، عصا نمی گرفت، بر تخت می نشست و نوع جدیدی از اقتدار با عظمت را با نمادها و تشریفات خلق می کرد. خودش لویی مراسم اجدادش را تبدیل به یادگاری های خنده‌دار گذشته کرد. از او الگو بگیرید. هرگز راه اجداد خود را دنبال نکنید. اگر این کار را بکنید، هرگز از آنها پیشی نخواهید گرفت. شما باید به طور فیزیکی تفاوت خود را با ایجاد سبک و نمادی نشان دهید که شما را متمایز می کند. امپراتور روم آگوستوس جانشین جولیوس سزار این را کاملا درک کرد. سزار یک ژنرال بزرگ بود، شخصیتی تئاتری که عینک‌هایش رومی‌ها را سرگرم می‌کرد، فرستاده بین‌المللی که توسط جذابیت‌های کلئوپاترا فریفته شده بود، شخصیتی بزرگتر از زندگی. بنابراین آگوستوس با وجود تمایلات نمایشی خود با سزار رقابت کرد تا خود را از او متمایز کند. او قدرت خود را بر بازگشت به سادگی رومی، ریاضتی از سبک و ماهیت بنا نهاد. در برابر خاطره حضور گسترده سزار، آگوستوس وقار آرام و مردانه‌ای را نشان داد. مشکل اجداد سلطه‌گر این است که او مناظر پیش روی شما را با نمادهای گذشته پر می کند. شما جایی برای ایجاد نام خود ندارید. برای رویارویی با این وضعیت باید خلاها را جستجو کنید. آن حوزه هایی در فرهنگ که خالی مانده‌اند و می توانید در آنها اولین و اصلی ترین شخصیتی باشید که می درخشید. زمانی که پریکلس آنتی قصد داشت به عنوان یک سیاستمدار فعالیت کند، به دنبال چیزی بود که در سیاست آتن
گم شده بود. بیشتر سیاستمداران بزرگ زمان او با اشراف متحد شده بودند. در واقع خود پریکلس تمایلات اشرافی داشت. با این حال او تصمیم گرفت با عناصر دموکراتیک شهر وارد مبارزه شود. این انتخاب هیچ ربطی به اعتقادات شخصی او نداشت، اما او را به سمت حرفه‌ای درخشان سوق داد. از روی ناچاری مردم شد. او به جای رقابت در عرصه‌ای مملو از رهبران بزرگ گذشته و حال نامی برای خود دست و پا می کند که هیچ سایه‌ای نمی تواند حضور او را پنهان کند. هنگامی که نقاش دیگر دوولاکسز کار خود را آغاز کرد، می‌دانست که نمی‌تواند در اصطلاح و تکنیک با نقاشان بزرگ رنسانس که قبل از او آمده بودند رقابت کند. در عوض او تصمیم گرفت به سبکی کار کند که طبق استانداردهای آن زمان درشت و خشن به نظر می رسید، به گونه‌ای که قبلا هرگز دیده نشده بود و در این سبک به برتری رسید. اعضای دربار اسپانیا بودند که می‌خواستند گسست خود را از گذشته نشان دهند. جدید بودن سبک ولاسکز آنها را به وجد آورد. بیشتر مردم از شکستن این سنت متحورانه می ترسیدند، اما کسانی را در خفا تحسین می کنند که می توانند اشکال قدیمی را بشکنند و فرهنگ را دوباره تقویت کنند. به همین دلیل است که می توان از ورود به خلاها و فضاهای خالی قدرت زیادی به دست آورد. نوعی حماقت سرسخت وجود دارد که در طول تاریخ تکرار می شود و مانعی قوی برای قدرت است. این باور خرافی که اگر فرد قبل از شما با انجام ABC موفق شد، می توانید با انجام همین کار موفق او را دوباره خلق کنید. این رویکرد کلیشه‌ای افراد غیر خلاق را اغوا می کند، زیرا آسان است و ترسو و تنبلی آنها را جلب می کند، اما شرایط هرگز دقیقاً تکرار نمی شوند. زمانی که ژنرال داگلاس مک آرتور فرماندهی نیروهای آمریکایی را در فیلیپین در طول جنگ جهانی دوم به عهده گرفت، یکی از دستیاران کتابی را به او داد که حاوی سوابق مختلفی بود که توسط فرماندهان قبل از او ایجاد شده بود. روش‌هایی که برای آنها موفقیت آمیز بودند. مک آرتور از دستیار پرسید چند نسخه از این کتاب وجود داره؟ دستیار پاسخ داد 6. ژنرال گفت خب شما تمام اون 6 نسخه رو با هم جمع کنین و اونها رو بسوزونین. من مقید به اجداد خود نخواهم بود. هر زمان که مشکلی پیش بیاید فوراً تصمیم میگیرم. این استراتژی بیرحمانه رو نسبت به گذشته در پیش بگیرین. همه کتاب ها رو بسوزونین و خودتون رو آموزش بدین تا به شرایطی که اتفاق میفته واکنش نشون بدین. ممکن است باور داشته باشید که خود را از اجداد یا شخصیت پدر جدا کرده اید، اما با بزرگتر شدن باید همیشه هوشیار باشید تا مبادا تبدیل به پدری شوید که علیه آن شوریده بودید. مائو تسه-تونگ در جوانی از پدرش بیزار بود و در مبارزه با او هویت خود و مجموعه جدید از ارزش‌ها را یافت، اما با بالا بردن سن شیوه‌های پدرش بازگشت. مائو این موضوع را در جوانی مسخره کرده بود، اما با بزرگتر شدن ناخودآگاه به دیدگاه‌های پدرش بازگشت و با واداشتن یک نسل کامل از روشنفکران چینی به کاری دید چنین ایده‌های منسوخ شده ای را تکرار کرد. اشتباهی کابوسوار که برای رژیم او گران تمام شد. یادتان باشد شما پدر خودتان هستید. به خودتان اجازه ندهید سالها را صرف خلق کردن خود کنید و بعد اجازه دهید روح گذشته پدر، عادت، تاریخ دوباره به درون شما بازگردند. در نهایت همانطور که در داستان لویی 15 اشاره شد، فراوانی و رفاه باعث تنبلی و غیر فعال شدن ما می شوند. وقتی قدرت ما امن است دیگر نیازی به اقدام نداریم. این خطری جدی است، به ویژه برای کسانی که در سنین پایین به موفقیت و قدرت می رسند. به عنوان مثال تنسی ویلیامز نمایشنامه نویس با موفقیت
مناجر شیشه‌ای خود را از گمنامی به شهرت رساند. او بعداً نوشت نوعی از زندگی که قبلاً تا این موفقیت عمومی داشتم زندگی بود که به استقامت نیاز داشت. یک زندگی با پنجه زدن و خراشیدن و در عین حال زندگی خوبی بود، چون اون نوع زندگی بود که ارگانیسم انسان ایجاد میشه. من نمیدونستم که چقدر انرژی حیاتی برای این مبارزه صرف شده بود تا زمانی که مبارزه حذف شد. بالاخره این امنیت بود. نشستم، به خودم نگاه کردم و یک دفعه بسیار افسرده شدم. ویلیامز دچار یک فروپاشی عصبی شد که در واقع ممکن است برای او ضروری بوده باشد. با فشار روانی می توانست دوباره با نشاط قدیمی شروع به نوشتن کند و تراموا را به نام هوس تولید کند. فئودور داستایوفسکی نیز به همین ترتیب هر زمان که رمان موفقی می نوشت احساس می کرد امنیت مالی که به دست آورده بود عمل آفرینش را غیر ضروری کرده است. او تمام پسنداز خود را به کازینو می برد و تا آخرین پنی خود را قمار نمی کرد. آنجا را ترک نمی نمود. وقتی به فقر رسید می توانست دوباره بنویسد. لازم نیست به چنین افراط و تفریط بروید، اما باید آمادگی داشته باشید که از نظر روانی به نقطه اول برگردید، نه اینکه با رفاه و خوشبختی چاق و تنبل شوید. پابلو پیکاسو می توانست با موفقیت کنار بیاید، اما فقط با تغییر مداوم سبک نقاشیش که اغلب به طور کامل از آنچه قبلا او را موفق کرده بود شکست. چقدر پیروزی‌های اولیه ما را تبدیل به نوعی کاریکاتور از خودمان می‌کند. افراد قدرتمند این تله‌ها را تشخیص می‌دهند. مانند اسکندر مقدونی، آنها دائما برای بازسازی خود تلاش می‌کنند. پدر نباید اجازه بازگشت داشته باشد. او باید در هر مرحله کشته شود. تصویر: پدر او سایه عظیم بر فرزندانش می‌افکند و آنها را مدتها پس از رفتنشان در هیجان نگه می‌دارد. به گذشته گره می‌زند. روحیه جوانیشان را در هم می‌کوبد و مجبور می‌کند همان مسیر خسته‌ای را که خودش دنبال می‌کند طی کند. ترفندهای او زیاد است. در هر دو راهی باید پدر را کنار بگذارید و از سایه او بیرون بیایید. قدرت: مراقب باشید که پا جای بزرگان نگذارید. برای پیشی گرفتن از او باید 2 برابر بیشتر تلاش کنید. کسانی که دنبال می کنند مقلد می شوند. هر چقدر هم که عرق کنند هرگز آن بار را از دست نمی دهند. پیدا کردن مسیری جدید و مدرن برای رسیدن به شهرت مهارتی غیر معمول است. جاده های زیادی به سمت تکنیکی وجود دارند که همه آنها به خوبی طی نشده اند. جدیدترین ها می توانند سخت باشند، اما اغلب میانبرهایی برای بزرگی هستند. تغییر روی کرد: اگر سایه اجدادی بزرگ به عنوان یک ترفند انتخاب شود، می تواند به نفع خود استفاده گردد. تاکتیکی که می توان آن را پس از اینکه قدرت را برای شما به ارمغان آورد کنار گذاشت. ناپلئون سوم از نام و افسانه عموی بزرگ خود ناپلئون بناپارت استفاده کرد تا به او کمک کند ابتدا رئیس جمهور و سپس امپراتور فرانسه شود. با این حال زمانی که بر تخت سلطنت نشست به گذشته وابسته نشد. او به سرعت نشان داد که سلطنت او چقدر متفاوت و مراقب بود که عموم مردم از او انتظار دستیابی به ارتفاعاتی که بناپارت به دست آورده بود باز دارند. گذشته اغلب دارای عناصری است که ارزش تصاحب دارند، ویژگی هایی که رد کردن آنها به دلیل نیاز به تمایز خود احمقانه است. حتی اسکندر مقدونی مهارت پدرش را در سازماندهی ارتش تشخیص داد و تحت تأثیر آن قرار گرفت. نمایشی از انجام کارهای متفاوت از اعمال شما منطق خاص خود را داشته باشد. ژوزف دوم پسر ماریا
ترزا امپراتور اتریش دقیقاً برعکس مادرش را به نمایش گذاشت. مانند یک شهروند معمولی لباس می پوشید، به جای کاخ در مسافرخانه ها اقامت می کرد و به عنوان امپراتور مردم ظاهر می شد. ماریا ترزا سلطنتی و اشرافی بود. مشکل این بود که او نیز محبوب بود، ملکه‌ای که پس از سالها آموختن به شیوه های سخت عاقلانه حکومت کرد. اگر هوش و غریزه‌ای دارید که شما را در مسیر درست راهنمایی می‌کند، بازی در نقش شورشی خطرناک نخواهد بود. اما اگر شما متوسط هستید، همانطور که ژوزف دوم در مقایسه با مادرش بود، بهتر است از دانش و تجربه اجداد خود که بر اساس چیزی واقعی است بیاموزید. در نهایت اغلب عاقلانه است که مراقب جوانان، رقبای آینده خود در قدرت باشید، همانطور که سعی می کنید خود را از شر پدرتان خلاص کنید. آنها به زودی همان حقه را با شما خواهند کرد و هر آنچه را به دست آوردید تحقیر می کنند. همانطور که با طغیان علیه گذشته قیام می کنید، مراقب کسانی باشید که از پایین بالا می روند و هرگز این فرصت را به آنها ندهید که همین کار را با شما انجام دهند. پیترو برنینی، هنرمند معمار بزرگ باروک، در بو کشیدن رقبای بالقوه جوانتر و نگه داشتن آنها در سایه خود استاد بود. یک روز یک سنگ تراش جوان به نام فرانچیسکو بورینی طرح‌های معماری خود را به برینی نشان داد. برینی که فوراً استعداد او را تشخیص داد، برومونی را به عنوان دستیار خود استخدام کرد که باعث خوشحالی مرد جوان شد، اما در واقع تنها یک تاکتیک برای نزدیک نگه داشتن او بود، به طوری که او بتواند بازی‌های روانی را روی او انجام دهد و نوعی عقده حقارت در او ایجاد کنند. در واقع با وجود درخشش برومونی، برینی شهرت بیشتری دارد. استراتژی خود را با برومونی تمرینی مادام العمر انجام داد. از ترس اینکه مثلا الکساندرو آلگاردی، مجسمه ساز بزرگ، او را تحت شعاع قرار دهد، آن را طوری ترتیب داد که آلگاردی فقط بتواند به عنوان دستیارش کار پیدا کند و هر دستیار که علیه برینی شورش و سعی می کرد به تنهایی ضربه بزند، حرفه‌اش ویران می شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.